امروز زود بیدار شدی. بیا. این چیه؟ برای دختر نفیس آوردم. اون که از این نونای ما نمیخوره. به رومی هم بده، اونم از این خوراکی ها دوست داره. باشه. راستی دیشب چای رو بیار تو اتاقم. شما به همه گفتین که نمیتونیم از دختر نفیس نگهداری کنی؟ اون دیگه با ما میمونه. رسول، شما که مخالف بودی. گفته بودی که واسه حمزه میخوای کلاس برداری. پس ثبت نام کن. بگیرش. این پول کجاست؟ بقیه وقتا که خیلی عاقلی. پوند انگلیس سالا ندیدی؟ اینا از کجا؟ تو خرجش کن دیگه. چی کار به اون داری؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.